شما بچه سید حسین عبدالستار سید عبدالستار پند و نفسی فرهناز دختری بابایار را از برای تن و نفسی خودت بزنی خواسته و قبول کرده در اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم خواستم و قبولش کردم اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله الذي جعل النكاح سنة سنية للآنام فاصلا وقاطعا بين الحلال والحرام كما قال الله سبحانه وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع وإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم النكاح السنة فمن راغب عن سنتي فليس مني. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم میگوید که نکاح کردن در عقد در آوردن شریک زندگی را اختیار کردن یک دختری را که 17-18 سال پدرش نگهش کرده است نمیگذارد که یک کس با چشم بد طرف اون نگه کند در اختیار یک کس دادن انا همین از سنت من است با رضای پدر و مادر با خشتوار خرسندی و کسی که از این سنت من روی نگرداند این که ما در اینجا جمع شدیم این که ما فرهناز را سید حسین عبدالستار زاده را آوردیم یک جای جمع شو کرده ایستیم طبقی سنت رسول اکرم صلی الله علیه وسلم ومن رغب عن سنتی فلیس منی. وكان الله بكل شيء عليما صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Что ты плачешь? Я не плачу. Я не плачу. Я не плачу. اللهم بارك لهم وبارك عليهم وجمع بينهم خير این عفو مبارک این جوان ریزون روان از دامانی مردان صالح سربلندی را برای مسلمان ها ما را هم که در این غریبه ها دور از دیا یا الهی آمین. برادرهای مظلوم و گرفتار و قرآن رهایی باشد بیمارای اهل اسلام و شفا کسانی که در نوبت هستند و اونها که زندگی میکنند روی زندگیشون مهیا بگرداند. نمیتونی اون تقورا دم می‌آوردن. و صلی الله تعالی علی محمد و آله و صحبه. آمین. مبارک باشه.